یالا دختر، زود یه چای دم کن. همیشه طولش میدی. خودت چای درست کن، غذا رو که من درست کردم. خب که چی؟ سفره رو من پهن کردم. زن داداش شما چرا اینا رو آوردین؟ خودم جمع می‌کردم. تو همینجوری شام تنهایی به کارهای خونه میرسی. منم فکر کردم بده من چایی درست کنم. خواهش میکنم زن داداش، الان دوباره دستتون رو میسوزونین. تو خونه هیچ وقت کار نکردم برای همین. آره میدونم، واسه همین میگم خودم درست میکنم. در ضمن چایای تو خیلی خوبه. آره داداش بهادرم چایای منو دوست داره. در ضمن چای درست کردن خیلی سخت نیست، من بهتون یاد میدم. باش. من اینو میبرم. زن داداش حالت چطوره؟ شما؟ من جمشیدم، پسر خاله بزرگ بهادر. خیلی وقت بود که دوست داشتم ببینمتون. بهادر خیلی آب زیر کادر اومد. یواشکی باهاتون عروسی کرد و توی فامیل هیچکم با خبر نشد. پس شما یک کاری کنید. شما هم توی عروسیتون کسی رو دعوت نکنید. با هم دیگه برابر میشه. به به، حس شوخ طبیعی عالی دارین. جمشید تویی؟ کی اومدی؟ همین الان چند دقیقه میشه. پس چرا اینجا وایسادی؟ بیا تو دیگه. داشتم با زن داداش حرف میزدم. دیگه بگین زن داداش، شما از چیه بهادر خوشتون اومده؟ من حوصله ندارم با شما حرف بزنم. شما با رعنا میتونید حرف بزنید. خیلی نگاه تیزی داره. نمیدونم خودشو چی فرض کرده. هنوز هوای امارتش از سرش بیرون نرفته. کسی که اینقدر خوشگل باشه بایدم غرور داشته باشه. حالا این حرفای الکی رو ولش کن. بیا داخل بریم پیش مامانم. آره بریم. پسرم میدونی مامانت اون روز یه جوری با قهر از اینجا رفت که من میترسیدم بخواین با ما قطع رابطه کنین. مامانم سر هر چیز کوچیکی قهر میکنه و میره. شما اخلاق مامانو که میدونی. بی خیال، چیز کوچیکی نبود که. بهادر کار خیلی بدی کرد. خاله حق داره عصبانی بشه. بهادر اختیار خودشو داره. اون حق داره برای زندگیش تصمیم بگیره. اون کار خوبی کرد، ازدواج کرد. رافی بیا اینجا. بله زن داداش. تو اینو برشون ببر. شما بیاین دیگه. جمشید پسرم تو که از ما عصبانی نیستی. خاله این چه حرفی میزنی؟ من چرا ازتون ناراحت باشم؟ شما لطفاً از حرفای مامانم دلخور نشین. وای، یه بار سنگین از رو دلم برداشتی پسرم. بفرما. چشم. حالا هممون اینجا نشستیم، زن داداش کجاست؟ برو زن داداش رو صدا بزن با همون بشینه چای بخوره. راستشون توی اتاق چای میخوره. که اینطور. خاله من یه چیزی رو متوجه شدم که زن داداش از شما دوری میکنه، مگه نه؟ آره پسرم، درست متوجه شدی. راستش عروس خانوم یه خورده اخلاقش متفاوته. اخلاقش با ما نمیسازه. زیاد حرف نمیزنه. مامان مگه ما خیلی باهاش حرف میزنیم؟ ای بابا رافه، تو هم همش طرفداری اونو میکنی. مامان سر هر چیزی حمایت. من ازش خوشم نمیاد. این رعنا همیشه از زن داداش گیتی بد میگه. ببین رعنا جا زشته. اون دیگه زن داداشته و عضو این خانواده است. نباید ازش عصبانی باشی. برو رافه، برو زن داداشو صدا کن. اما اون که نمیاد. چرا نمیاد؟
من میرم صداش بزنم. تو واسه چی بری صداش بزنی؟ چرا؟ مگه زندادش من نیست؟ ای بابا پسرم تو بشین، بی خیالش شو. چشم. सितम है खुदाया क्यों प्यार